خبر فوق العاده مهم که هم اکنون از ولایت پنجشیر منتشر شد. به نام خدا و با عرض سلام به کانال ادلا رسانه ما خوش آمدین. مشروع خبرها. هارون میرسیدی در صفحه رسمی فیسبوک خود می نویسد: لطفاً این پیام را به برادر احمد مسعود شریک سازید. جبهه مقاومت باید نماد اخلاق و ادب و احترام و امنیت و صمیمیت برای شهروندان باشد. متاسفانه لانه فاسدین و قاتلین و دزدان و جنایتکاران و تبهکاران قرار گرفته است. برادر احمد مسعود سالها از وطن دور بودند و با مردم بومی و اراضی شناخت ندارند و همین نقطه ضعف باعث شده یک تعداد افراد فرومایه، عقدمند، فاسد و عیاش جنایتکار و سوء استفاده ابزاری کنند و جبهه مقاومت که با خون شهدا و مبارزه مردم تشکیل شده در انحصار حلقه فتنه قرار گیرد. به هر منطقشان و به جز اهانت و دشنام و توطئه سازی سبب شده این جبهه به نام جبهه دستانم نویس عقده گشایی و اهانت شهرت پیدا کند و تمامی مردم پنجشیری و غیر پنجشیر از این جبهه فاصله بگیرد و کاملا اعتماد خود را از دست دادند. جبهه مقاومت نیاز به اصلاحات بنیادی و ساختاری دارد و باید امیر جوان در خط اطرافیان خود هرچه زودتر تصمیم جدی بگیرد. جناب و برادر احمد مسعود، تک تک افراد مشاورینتان را مجبور هستم در فضای مجازی معرفی کنم، چون تمام راه‌های دسترسی به شما محدود و زیر نظر طارق محمدی است. شمس الدین حامد. شمس الدین کور در قدم اول با دختر عمه خود زنا کرد. بعد دختر عمه آن توسط شوهرش در مناره جبل‌سراج کشته شد. وقتی قهرمان ملی خبر شد، شمس الدین حامد کور از پنجشیر فرار کرد. وقتی در زمان مقاومت خبر شد، حاجی دعیم هدایت گرفتاری شمس الدین حامد را داد و در شرکت گلبهار پیدایش کرد. جنرال جلد خواهش کرد و رهایش کرد. در حکومت کرده خود را در لباس حفیظ منصور جای داد در بخش رادیو تلویزیون کابل که در آنجا فساد کرد گریخت. بعد در لباس معلم صاحب نعیم ملس بزد خود را نماینده معلم نعیم در ایران به حیث نماینده مهاجرین تعیین کرد. در آنجا با چندین فساد و با گرفتن یک خانم صیغه‌ای که دوباره خانمش از نمایندگی که خلاص شد رفت ایران، که خرابترین بداخلاقترین زن بوده در ایران، همه با ایشان صیغه‌ای کرده بود. چندین دوسیه اختلاس از ایران تهران در لوی سارنوالی داشت که هر روز می رفت نزد سارنوالان پنجشیری عذر می کرد. همچنان بعدن زیاد بیکار نزد سارنوال کرام آمد و داغهای زیادی نصیب ایشان شد و جزای سنگین سوی سارنوال کرام داده شد. در یکی از بخش های امنیت پنجشیر مدیر تعیین شد. بسیار خیانت ها در آنجا کرد. یک جوان عمردی را شهید کرد. یک کار خودسازی کرد که میخواست سلام فروش ها را در دعا به عمر بگیرد. مهمات قطعه واکنش را از سر بچه انتقال داد بفروشد. آنها سرش فهمیدند و همین مسئله باعث جنجال بزرگ در عمر شد. وقتی بالای شمس الدین حامد کور فایر کردن، یک عمردی از کلکین خودش سیل کرد که چگپ است. همان شام از کابل رسیده بود. شمس الدین حامد کور از ترس دیرینه آن به مرمی میزدند شهید میشود. بعد سرپرست ریاضت تعلیم و تربیه پنجشیر تعیین شد. در روزهای اول 27 تای کمپیوتر همراهی لطفالای معاون تربیه معلم همراه دو نفر دیگر سرقت کردند که گپشان به سارنوالی کشید. بعد توسط وساطت یک تعداد مردم دوباره کمپیوترها آورده شد و دوسیه حفظ شد. همچنان از متعمد تربیه معلم پنجشیر شمس الدین کور حدود 50,000 افغانی یک شیشه آفتاب چارج گرفت که معتمد به نهایت اقتصاد ضعیف داشت. گاو شیری خود را فروخت، سولر آفتابی خرید، به خانه شمس الدین کور در اعناب داد و همچنان در جریان سرپرستی تمام مواد اعاشوی و پول اعاشه را از شمس الدین آمده کور سرقت کرد. در قلعه میرخیل خانه جور کرد. بسیار گپای دیگه هم هست. انشاءالله معرفی بقیه اعضای حلقه فتنه حفیظ منصور مبین خیرخوا و داستانهای خیانتهای شمس الدین آمد و حفیظ منصور ادامه دارد. از توجهتان جهان سپاس. تا درود دیگر، بدرود. منتظر نظریات و پیشنهادات سالم شما خواهیم بود. اوقات خوش داشته باشید.